سلام، خوش اومدین به این ویدیو. اومدم بهتون یه 4 نوع فیلتر شکن معرفی کنم. از بهترین فیلتر شکن شروع میکنیم که اینه. واقعا فیلتر شکن خیلی خوبیه برای هر بازی، برای مثلا بازی های گیم، مثلا ای فوتبال، کالاف، فری فایر، پابجی، برای هر چیز خوبه. خب اینجا مثلا میزنی روی این، میتونی اولش براتون میاره که میخوای خارجی باشه یا ایرانی. من زدم ایرانی، هیچ فرقی نمیکنه، حالا خودتون میدونی. اولش میاره، نیاز به ایمیل و هیچی هم نداره و دیگه میاد دیگه. خب اینم از این فیلتر شکن بعدی. حالا برای فیلتر شکن بعدی اشتباه رفتم، بابا ریده مالی شد. خب حالا دوباره ریدم، بابا من چقدر میرینم. خب حالا بهتر شد، فیلتر شکن خاموش شد. دومین فیلتر شکن اینه، این یارو پازل فیلتر شکن. آره پازل بچه، راست این فیلتر شکن سپر زنبوره، به اسمشو براتون همین روصفی میارم، ولی دومین چیز این اسمشو میدونم، اسمش پازل فیلتر شکنه. خب وارد پازل فیلتر شکن میشیم. باشه اینه یه فیلتر شکنی بود من قبلا داشتمش، قرمز رنگ، اونم خوب بود، بد نبود، اما مثل این بود، ولی این بهتر. حالا سب میکنیم بیاد اینجا. مثلا کشورهای آمریکا اون بچه ببینید این 200,000 این چیزها رو نزنید، بیشتر سعی کنید عددهای کمتر رو بزنید که بهتر براتون بگیره. چون اگه 1200-300 بزنین به درد نمیخوره. همینجوری بگردین و پیدا کنین ببین کدوم عدد کمتره و اونو بزنین و میزنین روی این چیز یاروه، این یاروه همین وسط عکس رد و برق چیزه. خب بعد دیگه فیلتر شکن خودش میاد. حالا ما میزنیم، اینجوری میبینیم که فیلتر شکن گرفت. حالا ما الان که نمیخوایم، موقعی که میخوام نمیگیره، موقعی که نمیخوام میگیره. خب حالا دوباره فیلتر شکن، این فیلتر شکنه ببینینش یکم طول میکشه، یکم اعصابتون خورد بکنه تا بیاد. ولی فیلتر شکن برای تیک تاک خوبه، ولی برای یوتیوب زیاد خوب نمیگیره، برای گیم و این چیزا خوب نمیگیره. اگه تو تیک تاک زیاد میگردین این فیلتر شکن به دردتون میخوره. منتظریم تا بیاد. کی میاد خواستم که آقا این بعد اینو آخر سر میره. خب فعلا میریم این فیلتر شکن اسب. و وقتی وارد فیلتر شکن اسب میشیم بچه، این تعارف کنم 3 تا بروزانی داره. خب حالا وقتی وارد فیلتر شکن اسب میشیم، اگه بگیره بچه دوباره فکر کنم میگیره. نه نمیگیره. اون بچه چقدر سریع اومد، پشمام. خب بچه وقتی وارد میشین باید این دکمه رو بزنین که پایین اسب هست دیگه، نوشته فعال. وقتی بزنین اسب شروع به حرکت میکنه. وقتی شروع به حرکت کنه بعد میبینین که براتون میگیره سریع، در از چند ثانیه براتون میگیره. بچه ممنون که تا اینجای ویدیو با من بودیم. بچه فقط این بچه این من. خب وقتی این میاد، اون فیلتر شکن رو خاموش کنم. خب وقتی این میاد میزنین روی وسطی. وقتی زدین و میبینین که براتون میگیره. بچه هر وقت دیدین فیلتر شکن خیلی براتون کم شد واردش بشین. وقتی براتون خیلی ضعیف شد، اگه دیدی این دورش قرمز شد یعنی فیلتر شکنتون یعنی در حال بد، یعنی فیلتر شکنتون دوباره با خاموش کنید، دوباره روشن کنید. ببین الان این همین کرده اینجوری شد. یعنی باید البته در هر سریع نمیشه، چند وقت میگم چند ساعت بعد اینجوری میشه. حالا بعضی اوقات هم میگیره وقتی قرمز میشه. حالا دیگه ممنون تا اینجا ویدیو ممنون تا اینجا ویدیو با من بودین. تا یک ویدیوی بعد، خدا حافظ میگم. بای بای.